روزی که از آن پشت سنگرها بر خاک میهن سنگ میبارید، بر صفحه اسپید خاطرها هر لحظه حرف جنگ میبارید. فصل خزان کشور خود را با چشم سردی یأس میدیدم. خورشید از مردم گریزان بود، یخ از جبین ننگ میبارید. باده به سوی آسمان میبرد داد و فغانی مهربانی را. مرگ از بغل بیرون نمی آمد افتاده روحی زندگانی را. قسمت نویسان دیگر بودند تیر و کمان لوح و قلم کرده. چینید از لبهای خود مردم حرف قضای آسمانی را. مادر ستیزان وطن پرور، بیهوده گویان سر منبر، دینداری بیدین خواجه چاکر، در کف کتاب و در بغل خنجر. افسانه پردازان افسونکار، مردم فریبان سر بازار. گزینگان شوخ بی آزار، نه گرگ های مستی مردم در. با داد و با فریاد آزادی بستند راه مهربانی را. در چشم ما روزی سیاه کردند صد رنگ دنیای جوانی را. با فتنه و دین و ملت دولت همه زیر و زبر گردید. پژمرده و بیرنگ و بو دیدیم زیبا عروسی زندگانی را. مردم دل افتاده خود را با صد علم از پشت خود می برد. صد آرزو از جوش نومیدی در هر قدم افتاده و می مرد. درد دل و درد شکم با هم بر جسم و جان خلق حاکم بود. حتی فلک بر حال این مردم خون می گریست و غصه ها می خورد. ناگه ز جوش توده مردم مرد سراپا نور بیرون شد. دنکاینه دل در کف دستان با 100,000 شور بیرون شد. مردم ز پشت او کمر بستند، او پیش پیش توده مردم. گویا سیاوش از دل آتش آزاده و منصور بیرون شد. امروز هر یک روزی نو دارد، یک میوه از نخل استقلال. پر میزند در آسمان ما سیمرغ خوشبال و پری اقبال. گل میکند صد آرزو در دل، خورشید سوی ماست در خنده. خورشید را بینید ای مردم، خورشید را گیرید استقبال.